بسم الله الرحمن الرحیم. أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. بسم الله الرحمن الرحیم هست کلید در گنج حکیم. به برنامه هلال خوش آمدید. ایام مبارکتون باشه و به کامتون باشه. در این ماه مبارک سعدی خدایگان سخن علیه الرحمه در بوستان سعدی می‌فرماید: یکی روبهی دید بی دست و پای، فرو ماند در لطف و صنع خدای، که چون زندگانی به سر میبرد، بدین دست و پای از کجا میخورد. خلاصه داستان اینه که فردی از بیشه عبور میکرد، روباه بی دست و پای رو در اونجا دید و این سوال براش پیش اومد: این روباه از کجا میاره میخوره، حالا که او توانایی به دست آوردن غذا نداره؟ در این احوالات و در این فکرها بود که یک دفعه دید یک شیری یک طعمه‌ای رو به دهان گرفته و از بیشه بیرون اومد. در نزدیکی روباه آمد و طعمه خودش رو خورد، اما مابقی طعمه موند برای روباه. روباه خودش رو به یک نحوی به این طعمه رسوند و غذای خودش رو خورد. این فرد که این صحنه رو دید، فردای اون روز هم مشابه این صحنه رو دید و این تصور در ذهنش شکل گرفت: حالا خداوندی که داره روزی افراد رو اینگونه میده، من چرا باید تلاش بکنم؟ تصمیم گرفت به یک جای آرامی بره بنشینه و روزی خودش رو از خدا بخواد. مدتی گذشت، چند روزی و چند وقتی، اما نه دوست نه دشمن کسی به او سر نزد. وقتی که گرسنگی به او خیلی فشار آورد و از او پوست و استخوانی بیشتر نماند، اون موقع بود که یک ندایی در گوش او آمد: برو شیر درنده باش ای دغل، مینداز خود را چو روباه شل. به او گفتن که برو همانند شیری باش که روزی خودت رو به دست میاری. تویی که خداوند بهت امکان داده، توانایی داده، باید برای روزی خودت تلاش بکنی. قطعاً با بندگی خدا، با تلاش صحیح و درست، میتونیم روزی خوب، پاک و طیب و وسیع به دست بیاریم. بریم برنامه رو ببینیم، خدمتتون خواهیم رسید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية صدق الله العلي العظيم. سلام مجدد، طاعتتون قبول باشه. امیدوارم که نماز و روزهاتون مقبول درگاه الهی قرار گرفته باشه. اینجا برنامه هلاله. در این برنامه مهمان گروه محترم و ممتاز تواشیح نورالمهدی از گروه‌های با سابقه کشور هستیم و میخوایم باهاشون گفتگو بکنیم. امیدوارم که شما از این گفت و شنود لذت ببرین و اون استفاده های لازم خودتون رو از این داشته باشین. آقای اکبری، شروع صحبت بفرمایید، یه توضیح در مورد گروه و این که اصلا گروه نورالمهدی چگونه شکل گرفت در این موضوع صحبت بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. خیلی خوشحالم که در خدمت بینندگان محترم هستم. ان شاءالله که قبول بشه طاعات و عباداتتون. گروه نورالمهدی در ابتدا از یک هیئت محلی به نام دارالقرآن امام جعفر صادق علیه السلام شکل گرفت که اونجا یه هیئت جلسه قرآنی بود به استادی استاد حاج محمود غفاری که خدا ان شاءالله هر جا هست حفظشون کنه. ما اونجا جلسات قرآنی داشتیم که در واقع به صورت تقلیدی تجوید، روحانی، رواخوانی و در واقع فضای اینجوری داشت که قرآن کار میکردیم. جمعخوانی صلوات اون موقع تازه راه افتاده بود که اللهم صلی و سلم و زد و بارک علی رسول الله و آله الاطهار علی رسول الله و آله الاطهار. شروع کار تواشی و جمعخوانی ما به این صورت بود. البته قبلش جمعخوانی تلاوت قرآن داشتیم، مثلا استاد عبدالباسط سوران که مریم رو کار میکردیم، استاد منشاوی سوره ضحی، حشر و تلاوت معروف اساتید قدیمی رو جمعخوانی میکردیم. منتها در قالب تواشی با این ذکر صلوات ما کار اصلاحات این نکته‌ای که گفتی منو یاد این مطلب انداخت که ابتدا شما و یکی دیگر از دوستانی که خب حالا الان در قالب گروه تواشی نیستن کار جمعخوانی قرآن رو در زمانی که کمتر این موضوع بود شروع کردید و من فکر میکنم در حضور مسئولین و سران کشور، عرض کنم خدمتتون که وزرا، در بین خیلی از افراد این برنامه رو اجرا کردید. شاید پایه های گروه تواشی اونجا شکل گرفت. گروه تواشیح جوانان حضرت علی اکبر از اونجایی شکل گرفت که آقای محمود غفاری ما رو از منطقه 18 آوردن به خیابان مولوی. اون موقع در ماه مبارک رمضان بود. مسابقاتی در مسجد قنات‌آباد برگزار میشد که ما در اون مسابقات شرکت کننده بودیم، اما در دوره نوجوانی. خاطرم هست یکی از گروه‌های پیشکسوت، شاید گروه قدر بود، شاید گروه اهل بیت بود، اومدن اونجا اجرا کردن. آقای محمود غفاری عرض کنم خدمتتون که بعد از دیدن اون گروه اومدن و پایه تشکیل این گروه نورالمهدی رو در هیئت قرآن ما شکل دادن. خب حسن آقا شما بفرمایید، یادتون هست ابتدای گروه که در سال حدود فکر کنم 68 بود که گروه تواشی تشکیل شد، اون موقع حتی خیلی از مردم نام تواشیح رو هم خوب نمیدونستن. ما مدتی خودمون میگفتیم تواشی و نوجوان بودیم، هنوز دقیق حتی این اسم رو نمیدونستیم و مثل در قالب گروه سرود می ایستادیم. حدوداً 10-12 نفر بودیم. حالا یه توضیح شما توی این موضوع بفرمایید. بله خدمتتون. چون اون موقع کل استاد غفاری در واقع از تمام اعضای هیئت سعی میکردن استفاده کنن برای خواندن. حدوداً من فکر میکنم 15-16 نفر بودیم که به حالت تو قالب گروه سرود اونجوری وای میستادیم و خطی و میخوندیم. و این مسابقات قنات‌آباد
خاطرم است که با مدیریت استاد سبزعلی تشکیل شد بله این مسابقات. بله. همون موقع هم اینا بزرگوار اساتید معظم تو قالب گروه تواشی هم بودن، یعنی استاد سبزعلی، استاد سلیمی، استاد حاج اسدالله هاشمی و استاد محمد عباسی، بله استاد قره‌شیخلو و تو اون مسابقات استاد قره‌شیخلو هم تو قرائت اول شدن که خیلی برای من جذاب بود. به لحاظ فنی خیلی دقیق خوندن و خدمتتون عرضم که بعد از اون یه خورده ما کار جدی‌تر گرفتیم و در واقع خاطرم هست این تواشی به مدیکه رو کار کردیم. خاطرتون هست با هم دیگه زمزمه بکنیم؟ بمديحك طاب لي الكلم وحلال أحبتي النغم بمديحك طاب لي الكلم وحلال أحبتي النغم كم. گروه نورالمهدی در این دوره طولانی تشکیل و تا به امروز مربیان خوبی هم داشته. آقای نعمتی شما محبت بفرمایید از مربیان گروه نورالمهدی بفرمایید. حتما. سلام عرض ادب و احترام خدمت حضرت عالی، دوستان گلم در گروه و بینندگان محترم. عرضم حضورتون که خب ما شاکل اصلی گروه شما فرمودید، در واقع محور اصلی گروه من فکر میکنم که و تشکیلش استاد محمود قفاری بودن که اجرای بنده خدا خودش و خانواده‌اش در خدمت جلسات قرآن جناب بودن. استاد قفاری اگر این برنامه رو می‌بینید از همینجا به شما سلام می‌کنیم. آقای محمود قفاری راد. بله به حال ایشون گردن تک تک ما بچه‌های گروه و دوستانی که تو اون مقطع تو جلسات شرکت می‌کردن، ایشون واقعا حق دارن. آرزوام خدمتتون، من یادمه که یه خاطره جالب، ایشون به حال کارشون کار آزاد بود. ما گاهن ایشون مثلا زنگ می‌زدیم محمود آقا ما اومدیم پشت در، مثلا خانواده هماهنگم میگفت شما رو اهلا رو ما چیدیم، برید بشینید تا من مثلا جلسه رو برگزار کنم، تو من خودم بعداً میام، یعنی به فاصله شاید نیم ساعت یک ساعت بعد از در واقع شروع جلسه ایشون خودش تشریف می‌آوردن. یه جوری مثلا ما با بچه‌هاشون کار تشکیل میدادیم. شروع کارون با ایشون بود. بله. مربی بعدی کی بود؟ آرزوام خدمتتون، من فکر می‌کنم که استاد محمدیون از بچه‌ها و اعضای گروه قدر، ایشون در واقع خیلی کمک ما کردن. در واقع چون ما فکر می‌کنم گروه اهل بیت علیه السلام، بله، کار تقلیدی در واقع گروه قدر رو ما می‌خوندیم اون اوایل. خب به هر حال زمینه در واقع تشکیل در واقع سرودهای تواشی رو نداشتیم ما خودمون. آرزوام خدمتتون بعدها که در واقع فکر می‌کنم ما تقریباً همگی با هم تو دهه 70 ازدواج کردیم. دیگه بعد از حالا ازدواج‌های در واقع خیلی به موقع و زودی که داشتیم، موقع سنت بود دیگه، زود ازدواج می‌کردیم. آقای حسن کارخانه‌ای هم توی مقطعی دیگه در واقع ما تشکیل زندگی دادیم. منزل خود ما، من یادمه که در واقع خیلی جلسات می‌اومدن مدیریت می‌کردن. آقای کارخانه من دقیقاً حضور ذهن دارم، گفت که بچه‌ها شما اگر 30 سال بعد 40 سال بعدم اگر این شاکله رو داشتید و میشه روتون اسم گروه گذاشت. خب شاکریم به در واقع لطف و محبت اهل بیت عصمت و طهارت علیهم السلام. ما در واقع این جمع رو داریم و صمیمیتمون، رفاقتمون به واسطه در واقع گروه خیلی بیشتر هم شده. من خاطرم هست در مسجد صاحب الزمان در خیابان آزادی تقاطع بهبودی، اون موقع جناب استاد غلامرضا احمدی در اونجا جلسه داشتن، ما خدمت ایشون رسیدیم، خواستیم اجرا بکنیم، گفت خب حتما خیلی خوب استقبال کردن اجرا بکنید، اما من اشکال از شما نمیگیرم اگر 6 ماه بعد اومدید و دوباره به عنوان گروه اومدید پیش من خوندید، من موقع ازتون اشکال میگیرم. و حالا خدمت جناب استاد غلامرضا احمدی که من دستشون رو میبوسم و واقعا در بسیاری از موارد ما از ایشون الگو گرفتیم، عرض میکنم جناب استاد غلامرضا احمدی امروز گروه نورالمهدی نزدیک به 37 ساله که الحمدلله دوام داره. الله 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 سبحان من ذكره عز لذاكره فهو الجليس له الله الله سبحان من ذكره عز لذاكره فهو الجليس
رسوله الله الله. إذا اجتمعنا فذكر الله بهجتنا وأنسنا أينما كنا في ذكراه. سبحان من ذكره عز لذاكره فهو الجليس له الله الله. يا رب أهل الوفا هم لمن وفاهم إن رمت تحيا فاقصد حماهم. أهل الوفا هم لمن وفاهم إن رمت تحيا فاقصد حماهم. لحيهم روح قدوس سبوح حماهم مفتوح لمن آتاهم. أهل الوفا هم لمن وفاهم إن رمت تحيا فاقصد حماهم. يا آل بيت النبي الطيب العربي فيكم دعوت ربي في تفريج كربي. يا آل بيت النبي الطيب العربي فيكم دعوت ربي في تفريج كربي. يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله ومعتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله ومعتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. آقای شریفی اول شما یه باب سخن رو باز بکن، چون موضوع شیرین ازدواج شد. در موضوع آقای عباس فرهمند شما فکر کنم نکته قشنگی داری که بگی. خب ضمن عرض سلام خدمت همه دوستان گلم، عرض قبولی طاعات خدمت همه اهالی. اینو عرض کنم البته خدمتتون به عنوان مقدمه، ما 2 تا گروه بودیم قبلش به این تعداد، یعنی در واقع تشکیل شده از 2 تا گروه. گروهی که ما داشتیم همزمان یا یه خورده کمتر و بیشتر با گروه نورالمهدی تشکیل شده بود و به عنوان گروه مصباح نامگذاری شده بود که آقای فرهمند و بنده و آقای نوروزی از اعضای اون گروه بودیم که البته هم محل بودیم. بله دقیقاً در همون هیئت در همون محل کنار همدیگه با بقیه دوستان. حالا موازی به صورت گروه نورالمهدی گروه مصباح تشکیل شده بود و فعالیت داشت. گروه نورالمهدی با گروه مصباح در یک مقطعی رقابت شدید داشت. دقیقاً بله. در مسابقات رقیب هم بودن. یک کسی که در اون مسابقات ما که رقیب هم دیگه بودیم چندین بار به ما تیکه‌هایی انداخته بود و حرفایی زده بود که ما خوشمون نیومده بود. آقای فرهمند اونجا با ما یه چالشی داشتن، برای همین ما گفتیم آقا الا و لابد نباید فرهمند باشه. ادامه بگو چه اتفاقی افتاد. بله بعد حالا گروه مسئولین گروه اون موقع مسئولیت با آقای نوروزی بود، علی آقای نوروزی که هر جا هستن ان شاءالله تنشون سالم باشه. بحث و گفتگو بود بین اعضای گروه نورالمهدی و گروه مصباح در این رابطه. حالا کشمکش بود که چجوری این ادغام صورت بگیره، چجوری این جلسات رو برگزار کنیم، چجوری تمرین کنیم، چجوری کار بسازیم و این بحث‌ها یه خورده به درازا کشید
بیشتر چالشمون سر آقای فرهمند بود که حالا به خاطر این استکاکی که پیش اومده بود توی طول این مسابقات و توی این رقابت سالمی که داشتیم با هم دیگه، حالا به هر نحو حل شد، تموم شد و ما این ادغام صورت گرفت به حمدالله و همه بچه‌ها دور هم جمع شدیم و شروع کردیم به کار ساختن و تولید. بعد از مدتی ما با خبر شدیم که آقای فرهمند داره دوماد میشه. به سلامتی، ان شاءالله همه جوونا دوماد بشن. آقا بخیر. سلامتی. آقای فرهمند داره دوماد میشه و ما متوجه شدیم که دوماد خانواده اکبری میشه. و این یعنی کلا بچهای گروه مصباح از این داستان یه شوک اساسی بهمون خورد که بابا این بندگان خدا تا الان سایه بنده خدا با تیر میزدن، حالا در داماد خانواده اکبری میشه که کم کم اومد و نفوذ کرد و در دل اصلی گروه نورالمهدی بله. خانواده اکبری باشن 100% ورود کرد. حالا من در مورد خانواده اکبری عرض بکنم، بسیاری از تمرین‌های گروه نورالمهدی در منزل پدری ما شکل می‌گرفت. خب خونه 2 طبقه بود، یه جای وسیعی داشتیم. یک ضبط فکر میکنم حالا مارکش کاری ندارم، نقره‌ای بود کوچیک، تک کاست. اون رو انقدر ما باش کار کردیم، تمرین کردیم، عقب و جلو میزدیم که تمام در واقع شیرازه این ضبط اصلا پاشید. یه ضبط دیگه رفتیم خریدیم 2 کاست 2 بانده که میتونستیم باش نوار کاست هم تکثیر بکنیم. اون موقع خیلی مد در واقع روز بود و بعد از اون ضبط که اومد ما تونستیم حتی به جلسه قرآن خدماتی بدیم بابت تکثیر نوار کاست. قبل کاست ها از طریق همین ضبط‌های 2 کاست بله. استاد غفاری مثلا به ما یه نوار مادر میداد، میگفتش که سوره یوسف استاد منشاوی یا عبدالباسط رو مثلا 10 تا عروش تکثیر کنید. ما تکثیر می‌کردیم بین بچه‌ها توضیح می‌دادیم. خب پس این گونه شد که آقای فرهمند شد داماد خانواده اکبری و دیگه رفاقت‌ها جوری شد که دیگه نمیشد که دیگه این رفاقت از بین بره. آقای فرهمند شما هم صحبت بفرمایید. عرض سلام خدا قوت دارم. خیلی خوشحالم که در حضور دوستان قرآنی خودم هستم. عرضم به خدمتتون که بله، بحث ازدواج من در گروه نورالمهدی خب یه چالش خیلی جدی و البته فانم بود. البته موفقیت‌های شما از همینجا شکل گرفت. بله قطعا همینطوره. قدردان این موضوع باشید. بله. عرض میکنم که استکاکی که توی مسابقات داشتیم این 2 تا گروه خیلی در رقابت بودیم. خب استکاک داشتیم میرفتیم میومدیم، بعضی از دوستان قاری بودن، بعضی موقع به لحاظ قرائت قرآن و خوندن‌های فنی تخصصی ضعیف‌تر بودن. ولی یه چالشی بود، مدت زیادی هم طول کشید، فکر کنم حدود 6 ماه اینا طول کشید تا این وضعیت حل شد و من اومدم و عضو گروه نورالمهدی شدم. آقای فرهمند، ما در مسابقاتی که در مسجد زین‌العابدین داشتیم، در اون مسابقات 2 تا سوژه بود که یک سوژه رو گروه مصباح کار کرده بود، مال گروه فجر تهران بود که در مسابقات نهایی اوقاف در عراق خونده بودن و با اون سوژه در کشور اول شده بودن. یه گروه نورالمهدی هم یه سوژه‌ای رو کار کرد مال بچه‌های ذوالفقار یزد بود که حالا ما اون ذوالفقار یزد رو فکر کنم بچه‌ها خاطرشون باشه که بتونیم با هم دیگه بخونیم. خاطرتون هست؟ سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. یکی دیگه از سوژه‌های خیلی خیلی خاطر انگیز ما کار هان قلبی گروه ثقلین بود. خب گروه ثقلین جزء گروه‌های برتر کشور و متفاوت کشور بود. یعنی چی؟ یعنی که اینها اهوازی بودن، عرب زبان بودن، بعد به نغمات ناب عربی، ملودی‌های ناب عربی دسترسی داشتن. بعد با حضور استاد حاج مهدی دقاقله، بعد سید کریم موسوی، گروهشون واقعا از گروه‌های دیگه هم سرتر بود هم برتر. ما یه چند تا از کارهای اونها رو هم با هم دیگه خیلی تمرین کرده بودیم و بارها میخوندیم. کدوم یکی از دوستان یادشونه مهمترین کاری که ما از گروه ثقلین کار کردیم؟ هان قلبی. ان قلبی خاضع خاشع یا سیدی هذا لقلبی المرام یا سیدی هذا
یکی دیگه از کارهای بسیار خاطر انگیز که ما اون رو هم بارها اجرا کردیم، من باید برای استحضار شما بینندگان عزیز و ارجمند عرض بکنم. خب ما شاید بالغ بر 1000 اجرا در مدارس، مساجد، شرکت‌ها، ارگان‌ها داشتیم که یکی از کارهایی که خیلی ما اون رو تکرار کردیم کار اقرا بسم ربک الذی خلق گروه سقلنگ بود. اقرأ باسم ربك يا مرسل يا أيها المدثر المزمل جبريل جاء قاصدا للمصطفى في الغار حل ووحي يحمل اقرأ باسم ربك يا مرسل يا أيها المزمل باسم ربك يا مرسل يا أيها المدثر المزمل جبريل جاء قاصدا للمصطفى في الغار حل وهو وحيا يحمل اقرأ باسم ربك يا مرسل يا أيها المدثر المزمل اقرأ باسم ربك الذي خلق لم يخلق الإنسان إلا من علق اقرأ باسم ربك الذي خلق لم خب يخلق به حضورتون عرض بکنم یکی از نقطه‌های عطف گروه تواشی نورالمهدی حضور در مسابقات سراسری اوقاف و امور خیریه کشور بود. ما در مسابقات شهر تهران توانستیم مقام سوم رو کسب بکنیم. در اون ایام مسابقات در اوج خودش قرار گرفته و یعنی گروه‌هایی مثل گروه اهل البیت، گروه اسوه، هنوز این گروه‌ها در کشور نتونسته بودن مقام‌های اول رو کسب بکنن. رقابت در تهران خیلی رقابت جدی بود. این مسابقات در حسینیه بنی فاطمه هم برگزار میشد. اعاظم داورای قرآنی کشور هم در اون مسابقات بودن و ما برای این مسابقات نزدیک به 7 ماه به معنای واقعی برای تولید کارمون و تمرین کرده بودیم. خاطرم هست در اون مسابقات نزدیک 36 تا 40 گروه برتر در فقط شهر تهران شرکت کرده بودند که در اون مسابقات گروه نورالمهدی گروه سوم شد که خیلی از اون گروه‌های برتر بعد از گروه ما قرار گرفتن و ما رفتیم در مسابقات سراسری کشوری که در شهر عراق بود در مسجد سیدها، در اونجا هم حضور پیدا کردیم. اون سال گروه اسوه فکر میکنم تونست مقام اول رو کسب بکنه. خب یکی از کارهای خاطر انگیز دیگه ما که خیلی مختصر این رو برای شما اجرا میکنیم کار امام زمان بود خداوندا که این کار رو هم خیلی ما اجرا کردیم. فقط همون چند بیت اولش رو با هم دیگه زمزمه بکنیم. خداوندا چرا مهدی امید ما نمی آید ز هجر یوسف زهرا صبوری تا به کی باید صدایش میزنیم اینجا کند تا یک نظر بر ما بیا ای مهدی زهرا بیا ای مهدی زهرا. ضمن تشکر از بینندگان ارجمند برنامه هلال بریم به امامزاده صالح در تجریش تهران و قطعه ای از حاج حسن آقای اکبری که در اونجا اجرا کردن رو ببینیم و خدمتتون بسم الله الرحمن الرحیم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله آناء الليل وأطراف النهار سبحان الله بالغدو والآصال سبحان الله بالعشي والإبكار سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والجبروت سبحان ذي الكبرياء والعظمة الملك الحق المهيمن القدوس سبحان الله الملك الحي الذي لا يموت سبحان الله الملك الحي القدوس سبحان القائم الدائم سبحان الدائم القائم سبحان ربي العظيم سبحان ربي الأعلى سبحان الحي القيوم سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبحان الدائم غير الغافل سبحان العالم بغير تعليم سبحان خالق ما يرى وما لا يرى سبحان الذي يدرك الأبصار ولا تدركه الأبصار وهو اللطيف الخبير اللهم إني أصبحت منك في نعمة وخير وبركة وعافية فصل على محمد وآله وأتمم علي نعمتك وخيرك وبركاتك وعافيتك بنجاة من النار وارزقني شكرك وعافيتك وفضلك وكرامتك أبدا ما أبقيتني. شب مهتابیه و دل من بیتابه واسه مشهد و رضا چشم من بیخوابه مرغ دل پر میزنه برای امام رضا زیر لب میخونم یا غریب الغربا شده دل به هوای حرمت کاش بیافته به دلم نظر محترمت بی تو از ابر دلم عشق و خون میباره دلمو بغل بگیر یه بغل غم داره
من تنگ برات واسه سقا خونمون دیدن کبوترات. میدونم تو آسمون با طلا نوشتن کفترای حرمه همشون فرشتن. کاشکی میشد یا رضا بشی از دلم رضا با دعای تو بریم سفر کرب و بلا. میدونم تو آسمون با طلا نوشتن کفترای حرمت همشون فرشتن. کاشکی میشد یا رضا بشی از دلم رضا با دعای تو بریم سفر کرب و بلا. بسم الله الرحمن الرحیم. بر اساس آیه 216 سوره مبارکه بقره، انسان مؤمن شایسته است که در اتفاقها و حوادث مهم زندگی به علم و حکمت الهی و دستورات دین مبین اسلام اعتماد داشته باشد، چرا که خیر و شر حقیقی ما رو خداوند مهربان بهتر می‌داند. قرآن می‌فرماید ما وظیفه داریم مطابق دستورات دین مبین اسلام و بر اساس علم و آگاهی و توانمندی خودمون اقداماتمون رو انجام بدیم، اما چه بهتر است که نتیجه کار رو به خداوند سبحان واگذار بکنیم. شاید تجربه کرده باشیم گاهی اتفاقهایی که ما اونها رو نمیپسندیدیم اما نتیجهش به نفع ما شده و برعکس گاهی اتفاقهایی که ما اونها رو دوست داشتیم اما نتیجه به ضرر ما بوده. بنابراین با اعتماد به خداوند زندگی لذت بخشتر و دلپذیرتر خواهد بود. خواهش میکنم به همخوانی قرآن توجه بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العلي العظيم. با هلال در خدمت شما هستیم. میدونیم که دنیا یک نظمی رو در تمام اموراتش داره. اسباب و علل هستن که امورات این دنیا رو میچرخونن. خداوند میتواند با یک کن فیکون بر اساس آیه قرآن دنیا رو اداره بکنه، نیازی به اسباب و علل نداره، اما اراده او بر این هست که خیلی از اتفاقها توسط اسباب و علل بیفته. حالا چی میخوام بگم؟ ما در دنیایی که امروز هستیم شاهدیم بعضی ها بسیار ثروتمند و بعضی ها فقیرند. این نشان از یک اندیشه‌ای داره به نام اندیشه سرمایه‌داری، اصالت سرمایه در دنیا که بعضی ها رو به قدری ثروتمند میکنه که نمیدونن با این پولهاشون چیکار بکنن و بعضی ها هم بسیار فقیرند که حتی در نون شبشون محتاجن. اما اسلام عزیز این رو نمیگه. اسلام میگه که ما باید قناعت پیشه بکنیم. اگر ثروت اندوزی میکنیم یک حدی رو برای خودمون
در نظر بگیریم و این ثروت و این پولی که خداوند به ما نصیب کرده این رو به دیگران هم بدیم. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شانك سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شانك ندعوك ونرجو غفرانك ندعوك ونرجو غفرانك ربي سبحان من غمر الوجود بنور